لنز 50 سونی F1.8، یه لنز برای کاربردهای مختلف. اما چرا این لنز رو خریدم؟ چرا این فاصله کانونی رو انتخاب کردم؟ چرا همیشه انتخاب اولم برای لنز 50ه؟ آیا واقعا لنز خوبیه ما بین همه این لنزهایی که توی بازار موجوده؟ چه لنزی رو باید بخریم؟ اگه همه این سوالا توی ذهنتونه، تا پایان این ویدیو رو همراه من باشید. توی خرید لنز انتخاب‌های زیادی داریم. لنزهای پرایم که میشن 18-50-35-85 و لنزهای زوم مثل 24-70-70-200-18-55 و کلی لنزهای دیگه با فوکال‌های دیگه. اما قطعاً بحث هزینه همیشه مطرحه. 70-256 میلیون، 85-15 میلیون، 24-70-45 میلیون، 135-41 میلیون. من بعد از 2 سال تقریباً کار مداوم انجام دادن به این نتیجه رسیدم که داشتن تجهیزات گرون و زیاد داشتن به این معنی نیست که دیگه تموم، قرار شما کلی کار انجام بدین و خلاقیتتون زیاد میشه، کلی ایده میتونین بدین. اتفاقاً برعکس، هر چقدر که شما دغدغه خرید تجهیزات رو از خودتون دور بکنید، تمرکزتون روی کار بیشتر میشه. من از کلمه پرایم استفاده کردم، اما شاید خیلی ها ندونین که پرایم به چه معنیه و تفاوت لنزهای پرایم و زوم دقیقاً چیه. من اینجا از پگاه به عنوان یه عکاس که تقریباً با همه لنزها کار کرده و آشنایی داره، میخوام که برامون توضیح بده. لنزها کلاً 2 دسته هستن، لنزهای پرایم یا لنزهای زوم. تفاوت این دوتا توی فوکال لنت اونها یا در واقع فاصله کانونیه که میتونن به شما بدن. توی لنزهای زوم شما فاصله کانونی متغیری میتونید داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی اینکه بدون اینکه خودتون جابجا بشین میتونید به سوژهتون نزدیک بشین یا ازش فاصله بگیرید و در واقع با زوم کردن یا چرخوندن اون رینگ زوم لنزتون میتونید کادرهای متفاوتی از سوژهتون رو داشته باشین. اما تفاوت این لنزها با لنزهای پرایم اینه که لنزهای پرایم که همین لنز 50 زیزی هم یکی از همین لنزها هستش، فوکال لنت ثابتی دارن، یعنی شما نمیتونید فاصله کانونیشون رو تغییر بدین. بنابراین اگر که بخواید به سوژهتون نزدیک بشین یا ازش دور بشین، تنها کاری که باید بکنین اینه که لازم خودتون جابجا بشین، یعنی نمیتونید زوم کنید روی تصویرتون. بریم سراغ ویژگی‌های مثبت لنز 50. کوچیک، ارزون قیمت، سبک و جمع جور. همین مسئله جمع جور بودن برای اون کسایی که با گیمبال ها و استابلایزر ها کار میکنن میتونه خیلی مسئله مهمی باشه و داشتن یه لنز 50 کار رو براشون ساده تر میکنه. لنز 50 بکه های نرم و خیلی زیبایی رو توی ویدیوها و عکساتون ثبت میکنه. عمق میدان کم و پایینی داره و این موضوع میتونه بهتون توی ثبت عکس های با جلوه های زیباتر کمک کنه. اگه دوست دارین که بکه یا همون بلارنس توی عکساتون داشته باشین، میتونین توی گزینه های خریدتون لنز 50 هم بذارین. برای عکاسی شب با اپرچر بازی که داره، توی شرایط نوری پایین میتونین عکسای خیلی خوبی رو باهاش ثبت کنین و این خبر خیلی خوبی برای عکاسای علاقه‌مند به عکاسی شبه. با داشتن بازترین اپرچری که داره، یعنی F1.8، عکسای فوق‌العاده‌ای رو میشه باهاش ثبت کرد. باید اضافه کنم که شارپنس خیلی خوبی هم داره. برای همچین لنز ارزون قیمتی واقعاً کیفیت و وضوح بالایی داره. لنز 50 لنز خیلی خوبی برای عکاسی پورتره است و اگه علاقه‌مند به این سبک از عکاسی هستین، قطعا داشتن یه لنز 50 خیلی براتون کاربردیه. با رینگی که روی لنز قرار گرفته میتونید فوکوسش رو تغییر بدین. اما باید بگم که سیستم اتوفوکوسش یه ذره عملکرد میشه گفت نسبتا ضعیفی داره و یه مقدار هم نویز تولید میکنه. من از فرزاد خواستم که نظرش رو به عنوان یه ویدیوگرافر که با همه لنزها تقریبا کار کرده بهمون بگه. در مورد لنز 50 میلیمتر میتونم بگم که خب این نرمال ترین لنز دنیاست. نه وایده، نه تل است، یک بک‌گراند مناسبی رو در حقیقت پوشش میده. میتونید میدیوم شات‌های خیلی خوبی از سوژه ها بزنید. لنز 50 میلیمتر خوبیش اینه که ارزون قیمت هم هست نسبت به لنزهای دیگه و خب معمولا هم دیافراگمای پایین داره، مثل 1.8، 1.4، 1.2 و این اتفاق خوبی رو براتون رقم میزنه که میتونید بک‌گراند بلری هم داشته باشید. در نهایت اگر دنبال یه لنز فول فریم با قیمت پایین، شارپنس خیلی خوب و وضوح تصویر بالا میگردین، یه نگاه به لنز 50 سونی هم بندازین. ممنونم از فرزاد و پگاه عزیزم که مهمونمون توی این ویدیو بودن و همچنین فرهاد که اجازه داد از عکساش توی این ویدیو استفاده کنیم. یادتون نره که صفحه من رو سابسکرایب و فالو کنید برای دیدن ویدیوهای بیشتر از من. تا ویدیوی بعد، خدافظ.